ایا مادر به قدرت میرسم من، اگر چند جوان و نورسم من. بدیدم با چشم خود محنتی تو، اگر قدرت ندانم ناکسم من. بعدن السلام علیکم پدران و مادران، برادران و کل آن شخصانی که این لحظه صدای بنده را میشنوید. بنده امروز تصمیم گرفتم برایتان یکی از قصه های دردناک را پیشکش نمایم. مرد چنین قصه می کند: یک روز من در مغازه برای فرزندانم خرید کرده ایستاده بودم و یکی چشمم به فروشنده افتاد. آن فروشنده با بچه‌ک 5 یا اینکه 6 ساله صحبت داشت و می گفت: آخر بچه جان، مبلغی که تو در دست داری برای خرید این خرسک نمی رسد. بعد از آن بچه‌ک به نزد من آمد و گفت: عمک جان، از شما التماس میکنم مبلغ مرا حساب کنید که من همان خرسک را بخرم. او فروشنده میگوید گویا مبلغ من نارسا است برای خریدن این خرسک و من مبلغ او را حساب کرده گفتم: بچه جان، در حقیقت مبلغ تو کم است. این بچه‌ک خردسال حالا در دست خرسک را داشته ایستاده بود. من نیز بعد بود کردن خرید باز به نزد بچه‌ک آمده و از او پرسان شدم که تو این خرسک را برای کی خریداری میکنی؟ پسرک گفت: عمک جان، میدونید خواهرچه من همین خرسک را بسیار دوست داشته بود و میخواست که بخرد. برای همین من خواستم در روز زادروزش به او تحفه کنم و این خرسک را با مادرم روان میکنم که به خواهرچه ام دهد. مادرم هم به نزد خواهرچه ام می رود و از چشمان این کودک اشک 6 قطار زد. وقتی که این سخنها را به من نقل کرد: میدونید عمک جان، خواهرچه من به نزد الله رفته است. این گپ ها را به من پدرم گفتند. به نزدیکی مادرم هم به نزد الله می رود. برای همین من فکر کردم که این خرسک را به مادرم بدهم تا که خرسک را به خواهرچه ام برساند. من بعد شنیدن این سخنهای کودک قریب که دلم از کار ماند. این کودک باز به من نگاه کرده گفت: عمک جان، من به پدرم گفتم که به مادرم بگوید که حالا به نزد الله نرود، من خرسک را خریده می آیم. باز این کودک به من رسمهایی که گرفته است آنها را نشان داد. در آن رسم کودک با یک تبسم زیبای در منظره ایستاده بود که رسمش بسیار خوشرو فرآمده است. عمک جان، من میخواهم که مادرم با خود رسم مرا ببرد که خواهرچه ام مرا دیده فراموش نکند و رسم مرا همیشه در برش بگیرد. و باز کودک سخنانش را دوام داده گفت: من مادرم را دوست می‌دارم و نمی‌خواهم که او مرا ترک کند، لیکن پدرم میگوید مادرت حتما باید برود که در آنجا خواهرچه تنها است. باز این کودک به همان خرسک با چشمان گریان نگاه کرده غمگین بودنش را حس کردم و گفتم: بچه جان، بیا باز یک بار دیگر مبلغ‌هایت را حساب کنیم، شاید برای خرید این خرسک برسد. کودک گفت: بله عمک جان، من باور دارم که این مبلغ من رسا است برای خرید این خرسک. لیکن من به کودک نشان نداده پنهانی از مبلغ خود علاوه کردم و با کودک مبلغ‌ها را حساب کردیم که برای خریدن خرسک رسا می باشد و ما خرسک را خریدیم. کودک به من گفت: رحمت به تو ای الله، برای آنکه به من مبلغ فرستادی. کودک باز سخنرانی را دوام داده گفت: من شام گذشته از خواب رفتنم پیشتر از الله مبلغ خواسته بودم برای آن به خواهرچه ام این خرسک را بخرم و
و با دستان مادرم این را بفرستم. انا ببینید عمک جان، الله مرا شنویده است. من باز میخواستم کمتری دیگر مبلغ باشد و برای مادرم گل سفید بخرم. او گل سفید را بسیار دوست می‌دارد. الله برای من مبلغ فرستاد که هم به خرسک و هم به گل رسا است. این مرد میگوید بعداً من واقعه‌ای که 2 روز پیش در گازیته مطالعه کرده بودم که در آن جا درباره یک زن و یک دخترچه را اتومبیل زیر کردن معلومات داده بودند. دخترچه خردسال در جای واقعه به هلاکت رسید و زن باشد در حالت وزنین به بیمارخانه برده بودند. آخر نخواد که این کودکی که در نزد من ایستاده است مادر و خواهر همین کودک باشد. ای الله، الها جایشان را جنت بگردان. باز بعد 2 روز در گازیته از دنیا چشم پوشیدن همان زن را نوشتش بودند. من آب چشمانم را داشته نتوانستم و رفته گل سفید خریده به جنازه همان زن رفتم. در آنجا کودک در دستانش خرسک در سر قبر مادرش گریان و نالان می نشست. انا اکنون من فهمیدم که زندگانی من با تمام هستیش دیگرگونه شد. من یگان وقت فراموش نخواهم کرد که کودک را که به مادر و خواهر خود همین قدر مهر و محبت داشته است. بله دوستان عزیزم، اینک رسیدیم به پایان قصه دیگر. با شما بودم بنده عبدالله. یکی شما را به الله پاک می سپارم. از شما خواهش کرده می شود که در حق بنده به دعا باشید که الله ما را به حال خود نگذارد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پدر و مادر 2 گوهر نایاب و 2 نعمتی با ارزش هستند که بیشتری مردم قدرشون را نمیدانند. ارزش این 2 نعمتی بزرگ را بدانیم و دعایشان را بگیریم و فرمان برداریشان کنیم تا فردا فرزندانمان احترام ما را بجا آورند. در کوچه و بازار و پرستارخانه ها رهایمان نکنند.